سلام. أنا خوبی؟ سلام. سلام خانم فاطمه. سلام. خوبی؟ ممنون ازت. دست در نکنم. خواهش میکنم. آرشیدا. آرشیدا. آرشیدا به. بفرم آقا اسم. الان میان صبر که تا آوا خوابه بذاریمش رو زمین بیام. سلام خانم. سلام. بی زحمت این میوه ها رو دست در نکنم. خیلی ممنون آقا اسماعیل. ببخشید دستم شما. آوا داره میخوابه گفتن بخوابونمش میخواد بخوابه. باش وانتی رو آوردم. دست در آقا نکنه عباس اسماعیل. مجی نگفته بود شن. آره دستش در نکنه. خدا خیرش بده. خیلی ممنون ازش. آوا داره میخوابه. یه دست صبر که تا بذاریمش رو زمین بعدش میریم. حالا من منتظرم به آقای میگم صبر کن الله میگم. باش. آقا بی زحمت چند لحظه صبر کن الله میاد. خیلی ممنون. ازم بی زحمت پیش آوا بمون نه تا میخوام برم. میخوام یه دزم کنم برم. من با ماشین شن میزنم بیا. باش. دست در نکنه. آوا بمونم چه نزنه چه روی و آزادی نسروز بسیار بیاره خانم فاطمه به تکمه چیزی خیلی ممنون. خیلی ممنون ازم خانم واقعا خیلی ممنون دست در نکنید. سه دانه
نه زنهای زاری با قبول کنش نه نه گریه نکن حالا ازم بی زحمت بیاین دست تو بشه بفرم دست نکن نکن خانم خواهش آزان خانم خیلی ممنون آشیدان با داخل صادق باش همین خالی کنم دیگه میخوام برم نه این ساعتی میخوای که بریم دوستان ما نه خوام برم والا متوسط سال مزاک کنم میخوام منم باید دیگه چند برم فاطمه خانم دیگه زاشم نیست خودش هم گرفتاری داره من نمیتونم سربارش باشم این یه چند وقت زابم ده نای واسه خودم دخترم درست کنم نمیشه من همیشه پیش فاطمه خانم باشم من باید برم دیگه با اجازه‌تون من دیگه باید برم باید ببخشید تو یعنی خانم فاطمه من دیگه باید برم دیگه من دیگه سربار شما نمیشم تو خودت مشکل داری گرفتاری داری خانم ازم خواهش ذاتم خوب نیستم نه از پیش من نرو نه من باید برم هوا دیگه سرد باید بچه خبره کو هوا خوبه هوا میره یه جای سرپناه یه جای پیدا میکنه من نمیشه واقعا ناراحت میشم من چه نمیتونم خواهش همیشه میکنم پیش نرو. تو باشم نرو سربار تو باشم بفرما داخل هدا نه هوا نه سرده نه باید برم دست در نکنه خانم از این من واقعا دارم ناراحت میشم نه خانم ازم خواهش کنم بفرما داخل هدا دقیقا بتا چیز درست کنم بخواه نه دست در نکنه دیر و بی من باید باید تو رو خدا نرو خواهش نه میکنم دم نرو باید که من بگردم و یه سرپناه یه چیزی برای دخترم پیدا کنم من حالا اینه هوا سرده مره خب من باید که من یه سرپناه برای دخترم پیدا کنم من میشه سربار تو باشم تو خودت هم گرفتاری نه، داری یه آدم شعاری هم باید- داری خیلی اذیتتی کنه آدم باید بچه تنها هم پیش من بمون خواهش کنم نه مره. دست در هوا نکنه سرده لطف مستا داری دل یالتنه باید بچه بره پیشمون دست در نکنه تو لطف داری عزیزی ممنونم دست در نکنه خداحافظ واقعا ناراحت هلا سب کن تا یه چیزی برم دقیقه بخوریم نه دست در نکنه خانه از خواهش کنم باش تا بیام نه دست در نکنه نه چیزی نمیخوام خانم وایسا خانه ازم صرف کن هلا ایده تعمیره هم برای بچه بزن دست در نکنه ممنون مگر ممنونم یه قدر محبت و این چیزی و ما میگم خداحافظ خداحافظ
واقعا خیلی ناراحتم. باش خلافه نه مجری واقعا خیلی ناراحتم. خلافه خلافه آخه سر دنیا من این سایماتنا این نمبره. من خیلی تونه دوست دارم خیلی ممنون. دست در نکنه خانم سر فاطمه در. اینقدر دوست محبت دارم. و چیزی دست در خیلی خوشحال نکنه بودم. آوارم به جای من بوس کن خیلی خدا ممنون. آشیده بتا آشیده هم بوس کنم. من آوارم بوس دست در مواظب نکنه بچه دوم. دست در نکنه خداحافظ سلامت. خداحافظ خداحافظ برم بینم مغارم به ساغان بهتره اینه چه سربار مردم بشون مغار درستش کنم بهتره تا برای یه جایی سربار برم مغارم درستی کنم رسید اینجا یه آقای نگار اینجاست به ناداره بچه هاش چرکن با بچه هاش بله سلام آقا استاد اینجا چیکار میکنی؟ خوبی؟ هم خونه ما شوهر ما شاچی و نیسته و خونه ما مو شاچی و مو شوهر هم شکایت نچه منو زندان مو زمینه که خود درست شد این نصف ساختمون درست شد همون خونش من درست کردم؟ آره خب و میستیلنش الان من یه چند وقت پیش یه خانم میبینم اسم فاطمه الان میخوام برن یه قاری دارم میخوام برن داخل قار فتیدی چی کنی؟ بیا خودت جمع کن بیا خودت جمع کن والا من یه در جریانی اینا مادرشون خوب شده دونو اینا میخوام برم یه جایی سر کار هیچ یار ندارم اینا رو بگیره میخوام ببرمشون پیش یکی آیا بگیره تا خودم برم سر کار اینجا هم موندم ماشینم نیست منتظر ماشینم میبینم ماشین میاد یا نمیاد پس ایچه پای پتی هم فهمه چک نماره اینا جورا نماره بابا خانم الان من میخوام برم داخل یه قاری برم درستش کنم برم داخلش میخوای بری غار درست کنی؟ نه یه قاری قبلا داشتم میخوام برم درستش کنم برم داخلش ده بعض اینه چه بجای همون غارش من اومدم برات سنگ کاری کردم ها بعض اینه که آوار و کوه و اینجا باشم بهتره اینه که برن سربار مردم بشم بجردم اینجا بهتر می قارم درستی کنم خب الان چیکار میکنی؟ الان شوهرت کجایی؟ الان شوهرم دیروز زنگ زدم به امپراتورم گفته آزاد شده شکایت کرده آزاد شده طلاق گیره اگه اینجا طلاق درست شدم باید که فردا برم امضا کنم طلاق مزاش بگیرم شکایت کنم برم زمین و میشه و شسونم یا نه
الان میخواد برید جای سر کار؟ حالا داخل قرم حالا تو قرم من به نزدیکی هست برم داخل خانم یه کار گکو شما میتونی رو کنی بچه ها نگه داری من براتون هم کار میکنم هم یه چیزی به شما میدونم برام موزت هم باشه یه خیلی دخترته نه؟ آره یه همون دختره من نبردیش پیش داشت والا هرچی بردمش پایین نه گفتا درمانی نبردیش؟ بردمش پایین نه خب الان میتونم نگهداریشو کنم مجال مثلا شما اینا رو ازشون نگهداری خود تا من برم کار کنم هم یه چیزی به شما بدم هم شما باشه میبریشون با خودت ببریشون من جای ندارم یه خونه کوچیکی اینجا ازاری کردم خیلی کوچیکیه اصلا جا همین دو نفره یعنی یه 2 در 2 بعد شبا همیش که پیش رو نیست من باید برم یه جایی سر کار شبا نمیتونم برم باشه میتونم نگهداریشو کنم ولی داخل قار ایتونی بیا به من داخل قارم برم شو داخل میتونی بریشون تا بخوام برام سر کار هم یه چیزی به شما بدم هم یه خرجی برای اینا برم باشه شما چی میتونی تا با هم بایم شو داخل قار باش میتونم قار نزدیکه همین نزدیکی اصلا دست در نکن باش ماشین و ادارش همین خونه که میخواستم اداره کنم ماشین رو فروخت دادم و اون اداره کردم خیلی یه مقداری هم پول بده کار بودم هر چند کار میکنم به خرج اینا نمیرسم باشه میتونم نگهداریشو کنم باش دست در نکنه خان سه دانه بیا قار همین نزدیکی اصلا اینجاست بیا بگرم آفرین بی زحمت یه نگیری ولی خواهش میکنم
این خانه کتولی هم داره گریه میکنه. این رفتم سر کار اینا رو بیشتر موقع با خودم میبردم سر کار. بیا عزیزم. خیلی خوبه، دست در نکنه. بهتر از غرای چون زاوست. دست در نکنه. ممنون ازت، دست در نکنه. خواهش میکنم. خیلی ممنون ازت، دست در نکنه. خیلی قشنگی. بشی بیارم دختر کتولو برو پیش خانم اعظم. بیارم این آقا رفت آتیش درست کنه. دستر بگه داخل میره آتیش درست کن. بیارم سر. خانم اعظم اون بچه کتولو هم رفت پیش باباش. آقا دست در نکنی. سر در نکنه خانه باید. شوتی؟ آدی رو متیدید. برو تو. برو داخل تا گرم تو. تامور هم نه خانم اعظم میتی کنی. خیلی خوشحالی. آفرین. کارت باباته؟ بازش کنم برات؟ کارت باباته ببرش، کارت بابا. کتولو بفرما بعد بازش کردم. اینا خاتمه خانم بهم داد، اینا ببرش.
خدا یا شب چه دیگه بابا همه جیرون خدا یا شب چه بچه همگاه گناه داره داره جریه میکنه بر بر خدا جنگ کن خدا جنگ کن آشیدا عزیزم ندا عزیزم خدایا شکرت خدا دست در نکنه استاد خدا حفظت کنه برای بچه ها دست در نکنه بیغار بمده دیگه من آواره کوه بیابون خونه ها نیستم دست در نکنه آشیدا خیلی خوشحاله آرشیدا خوشحال دست در نکنه برای آرشیدا کمه چه آرشیدا چه دی من به خاطر کارت بچه ها تنه جمعی دارم دست در نکنه آشیدا عزیزم سر در نکنه خانم ازم. ممنون ازت که من چه دی خدا حفظت کنه خدا با قمام حسین هیچ بلای به سر نیا بلا سر دور بو وقت بچه هات آشیدا بله باش اومم حالا ازم آشیدا رو بریم موت این دختر بیا باش دست دنه که سه دنه بیا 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 ازم یه نیو پلاستیکی رو میاری؟ بزنم روی این داشت خودم برام میخوام. نه پلاستی دارم کجا؟ میام خونه چه این چنان برام پلاستیک و امپراتورم برام پلاستیک و گینی آورد آری اونجا؟ آره امپراتورم خودم میره از اونجا میاره خانه از آن خون فایده هم میتونه بابا یا خانم امپراتور جای لطف کنه فردا یه پکوری برام بیاری باشه خانم ازم فردا برن میارن آشیدا بیا آشیدا بیا تو ایرو زندگی کردی باید من قبلا اینجا بودم. با همین بچه ها تو همینجا زندگی میکردی؟ آره من یه مقدار بسیده داشتم اینجا بردم رفتم اونجا یه هزاره شد خونه ازاره شدی؟ یه اتاق کوچیکی این از او بهتره نه داخل چه مثلا نزدیک شهر بود برسه تاراج الهی بچه ها تا چی نجمی داری؟ اونجا چی؟ یه مدت پیش مادر بزرگی بودن یه مادر بزرگشون هم نگرفت شد یه بعضی موقع می بردم پیش جایی که کار میکردم می بردم اونجا با کار می بردم سر خواهی سالانه میرز به خاطر لطفی که در حق آن چیدی
هرچند بو به ساعت نجای دارم نه پول و نیخوام به ایزا که من ده دست در نکن نه خوش لما هر چی وسیله چیزی خواستی بگو تا برات بیارم. دست در نکنی ممنون ازت دست در نکنی من با برم سر کارخانه ازم اگه کاری نداری تا من برم. نه دست در نکنه یه مواظب بچه ها باش تا من برم. باشه مواظب شما باش خدا حافظ. آقا استاد انگینا داره داره کار که نصیبت چلیش ها استاد انگینا داره این اجری تا ناید خورده هیمه زنکنم به اون باش بیاری بشی بیا آشتان بیا
خانم هست با ما کاری نداری؟ نه خداحافظ تا می استادم سر کار بیادی به تا شنبه بری منم دیگه برم داخل این آتیش درست کنیم برم داخل می تا فردا چه پتو وسیله واسم بیاری